ای واتساپ، به چنل خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم آلبوم یو اسکاری از یانگ تاگ رو بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. لیتس گو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم، این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن، آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. یانگ تاگ بالاخره بعد از کلی حواشی آلبومش رو پخش کرد. اگه از حواشی یانگ تاگ خبر ندارید، قبلا یکی دو تا ویدیو راجبش ساختم، لینکش رو زیر این ویدیو میذارم، پیشنهاد میکنم اون حتما ببینید. خود این آلبوم هم خیلی حواشی به پا کرده. اولین حاشیه‌ای که داشته به خاطر کاور این آلبومه که یانگ تاگ اومده خودش رو کلا سفید پوست کرده که از نیگا به ویگا تبدیل شده. حتی رنگ چشاش هم آبی کرده. چند روز پیشم یه لایو استریم با آیدین راست داشت که توش آیدین ازش پرسید چرا تو کاور آلبومت رنگ پوستتو سفید کردی. یانگ تاگ گفت کلا تو آمریکا همه چیز ضد سیاه‌پوستاست، به خصوص پلیس که الکی بیخود و بی‌جهت بهشون گیر میده و بیشتر موقع هم تحقیرشون میکنه. یکی دیگه از دلایلی که دلش میخواد سفید پوست باشه اینه که کلا تبعیض نژادی تو آمریکا زیاده و خیلی از فرصت‌ها رو به سفید پوستا میدن، به سیاه‌پوستا نمیدن. به خاطر همین دلش میخواد سفید پوست باشه. این داستانا بیشتر تو سیاستمداراست دیگه. بین خود ما سفید پوستا و سیاه‌پوستا اصلا هیچ داستانی نیست. من خودم عاشق سیاه‌پوستام. جالب اینجاست که یانگ تاگ فقط عکس خودش رو سفید نکرده. عکس تمام رپرایی که تو آلبوم باهاش فیت دادن هم اومده سفید کرده و یه نسخه از اونم بیرون داده. اگه تو اینترنت سرچ کنید میتونید ببینید. یو اسکوری اسم بزرگترین ستاره شناخته شده تو کهکشان راه شیریه. یانگ تاگ جایگاه خودش رو تو رپ به این ستاره تشبیه کرده. این آلبوم 21 ترکه، بریم ببینیم چه جوری است. ترک اول نینجا. اولش با صدای دادستان پرونده وایسل شروع میشه. این همون صحبتایی که داخل دادگاه شده بود که دادستانه داره ضدشون صحبت میکنه. میگه گنگسترن و یانگ تاگ خطرناک ترین کسیه که من تا حالا دیدم و اینجوری کسچرا. کلمه نینجا رو سیاه‌پوستا به سفیدپوستا دادن که به جای ام ورد استفاده بکنن، یا همون کلمه نیگا. اینجا نینجا به معنی مبارزم هست دیگه. بعد ورقیه این تیکه از ترکش هم خیلی وایرال شده. درسته یانگ تاگ سیاه‌پوسته ولی انورد اومده به صورت نژاد پرستانه و تحقیرآمیز استفاده کرده. کلمه نگا وقتی اینجوری نوشته میشه نیگر، کلا تحقیرآمیزه دیگه، چون زمان قدیم سفیدپوستا ضد سیاه‌پوستا استفاده میکردن. خیلی هم گفتن که یانگ تاگ اومده خودش رو سفیدپوست جا زده و داره به سیاه‌پوستا توهین میکنه. بیت ترکش خوب بود. یانگ تاگ تو این ترک خودش رو به نینجا تشبیه میکنه و در مورد ثروت و زندگی مجلل و حرکت‌های سریع و بی سر صدایی که مثل نینجا خودش انجام میده صحبت میکنه. اون حس مبارز بودنش هم هنوز نشون میده. این پیام هم به مخاطب میده که برخلاف تمام اتهاماتی که بهم زدن، هیچ چیزی نمیتونه جلومو بگیره و من هر کاری دلم میخواد میکنم. تو ترک‌های این آلبوم تمام محدودیتایی که واسش گذاشته بودنم شکسته. از خیلی کلمات و خشونت و اینجور چیزا هم نمیتونست استفاده بکنه. ترک اول جنجالی شروع کرد. ترک دوم یاک با همکاری کن کارسون. بیت این ترک هم تاروس زده. بیت خفنی داره. این بیت هم ترکیب بیتای قدیمی هیپ هاپ و ترپ جدیده. یاک به معنی اهه. وقتی یه چیز چندشاور میبینیم و راجبش صحبت میشه این کلمه رو استفاده میکنن. تو این ترک یانگ تاگ در مورد افرادی که نمیتونن موفقیتاشون رو ببینن صحبت میکنه، مخصوصا اون کسایی که تو دادگاه علیه شهادت دادن و میگه اینجور آدمای حسود چندشاورن. دوباره طبق معمول راجب زندگی مجلل خودشون صحبت میکنن. اون دشمنا یا کسایی که سبک زندگیشون رو نمیپسندن تحقیر میکنن و مسخرهشون میکنن دیگه. ترک باحالی بود. بریم سراغ ترک بعدی. ترک سوم آن د نیوز با همکاری کاردی بی. لندن بیتو زده. این ترک هم بیت باحالی داره. صدای کاردی بی از یانگ تاگ ضخیم‌تر. آن د نیوز به معنی سرتیتر خبرا بودنه و یانگ تاگ و کاردی بی راجع به این صحبت میکنن که خیلی معروفن و اسمشون سرتیتر خبراست، که با این اتفاقاتی که چند وقت اخیر افتاد جفتشون هم همینجوری هستن. کاردی بی که خیلی حاشیه داره، یانگ تاگ هم کم کم داره به حاشیه‌ها اضافه میشه. کاردی بی کلا شخصیتش به وحشی بودن و بدون سانسور بودن معروفه. همیشه حرکت‌های جنسی و خیلی باحال میکنه تو فضای مجازی. به خاطر همین طرفداراش خیلی زیادن. در مورد فرق لول خودشون با بقیه رپرام صحبت میکنن. این ترک هم ترک خوبی بود. بریم ترک بعدی. ترک چهارم Catch Me I'm Falling. به معنی منو بگیر دارم میافتم. بابا چه بیتی داره. از بیت ترک معلومه ترک ریلکسه ها، واسه چیل کردنه.
فلوش و چیزایی که میخونه وایبش خلاف بیته چیل و آرومه. این میاد راجع به حسوال و اتفاقاتی که چند سال اخیر واسش افتاده صحبت میکنه، راجع به خیانت گانا بهش صحبت کرد، راجع به زندان بودن خودش صحبت کرد. این ترک برخلاف ترک‌های قبلی یه خورده عمیق بود. یانگ تاگ تو این ترک بیشتر خودش رو یه فرد زخمی نشون میده که از همه ضربه خورده و احتیاج به کمک داره. در مورد مشکلات زندگیش تو این ترک میخونه، میگه بدترین چیز این بود که رفیقم بهم خیانت کرد، همون گانا رو میگه. در مورد اینکه برایان استیل بهش کمک کرده بود صحبت میکنه. کلا در مورد فشارهای شهرت هم صحبت میکنه. این ترک بیشتر ترک عمیقه و خودم زیاد با این ترک حال نکردم، ولی خب مفهومش بدی نبود. این حرفا رو هم یکی دو ساله داره میزنه، خیلی خسته کننده بود. بریم ترک بعدی. ترک پنجم fucking told you، یعنی لعنتی بهت گفتم. ای چه بیتی داره این ترک. ترپ هارد یا ترپ خارمادر، اون تایپای داداشتون. ترک وایب خیلی خفنی داره. گنگ shit that's all I'm on. کاراس باحالی هم داره. کلا ترک های گنگ مرده رو زنده میکنه. این ترک هم عالی بود. از بیت و فلوش و همه چیز که راضی بودم. یانگ تاگ تو این ترک میاد میگه که من بهتون گفته بودم که حق با منه و من موفق میشم و دادگاهو شکست میدم. و میتونه دوباره تیکه به گانا باشه که گفته بود قبلا به گانا گفته بودم که دووم بیار، ما رو لو نده، ما این پرونده رو شکست میدیم و آزاد میشیم. دقیقاً چند وقت بعد که گانا اومد اسنیچ کرد، اینا هم آزاد شدن دیگه. گانا شد مهره سوخته، رابطه‌شون هم به هم خورد. البته جوری که یانگ تاگ میگفت مسیرشون کلا از هم جدا شده دیگه، وگرنه همو دوست داشتن. بعد میاد تو این ترک جواب منتقداشو میده. کلا میگه بهتون گفته بودم بهم ایمان داشته باشید. دوباره یه جورایی خودشو ثابت میکنه که من اون آدم خفن قبلی ام دیگه. میگه تمام حواشی و حرفایی که زدم زدن همش الکی بوده. ترک هم فوق العاده بود. ترک ششم ووپ دیدو. ووپ دیدو معنی خاصی نداره، فقط یه صدای پر انرژی و هیجان انگیزه که توی ترک ها و صحبت ها سوال جذاب بودن رو میده. این چه بیتیه دیگه. این ترک با همکاری یامه، فکر کنم بیت زنشه، نمیدونم، حالا یا کسی که داره بک وکالو میگه. بابا ویزی هره، ویزی بیتو زده، معلوم نیست سازش چیه. تا حالا همچین سازی من نشنیده بودم. بیت سویچ داره این ترک. بیت پارت 2 رو تاراس زده. تو این ترک بیشتر از ثروت و شهرت خودش دوباره صحبت میکنه، در مورد خوشگذرونیش با دخترا میگه و سبک زندگی لوکس خودش رو به رخ میکشه. پارت 1 خیلی عجیب بود، تا حالا همچین چیزی نشنیده بودم. کلا تخمش هم نی. این ترک به نظر خودم کسشر بود، یعنی یانگ تاگ به کیرم اومده این ترک رو خونده. مشخصه. یه بارم موقع ضبط یه ترکش داشته غذا میخورده. کلا آدم باحالیه. ترک هفتم Blaming Jesus، یعنی سرزنش عیسی یا سرزنش کردن عیسی مسیح. از اسمش مشخص بود میخواد یه سمپلی استفاده بکنه که معنویه. عیسی مسیح رو به خاطر سرنوشت تلخ خودش سرزنش میکنه که میگه این چه سرنوشتی بود. حالا دوست دخترش یه مدت ازش جدا شد، دوستاش بهش خیانت کردن، اعضای لیبلش خیانت کردن، چند تاشون تو دادگاه لو دادن، علیهش صحبت کردن. هر کی باشه این کارو میکنه دیگه. تو فرض کن میخوای 10 سال از عمرتو مثلا به خاطر قبول کردن جرم یه نفر دیگه تو زندان بگذرونی، از زیرش در میری دیگه. کسخلی مگه قبول کنی؟ عمرت پگاه میره. میگه انقدر نباید چیزای تلخی رو من تجربه میکردم، چون فشارهای روحی زیادی رو تحمل کرده. این ترک هم ترک بدی نبود، ترکی بود که آدمو به فکر فرو میبره، نمیشه زیاد گوشش داد. به درد تنهایی خود آدم میخوره موقعی که خیلی مشکل داری. ترک بعدی Sad Spider که به معنی عنکبوت غمگینه. اسپایدر لقب خود یانگ تاگه. بابا چه سمپلی استفاده کرده. واقعا این که چی و کجا بیارن و چی و با چی ترکیب کنن و خوب بلدن این خارجی‌ها. اونم به خاطر همکاری تیمی و همه چیشون حرفه‌ای و سر جاشه دیگه. دوباره در مورد گانا صحبت میکنه. البته میتونه در مورد بقیه اعضای لیبلشون هم باشه دیگه، حالا بیشتر گاناست چون با گانا داداشی بودن. یه کل روز گریه میکنم، این چه سرنوشتی.
میگه ماریا برگشته بود به اکسش. این ترک هم یه ترک غمگین و دلنوشت بود، همونجوری که تو رپ فارسی میگن دلنوشت. تو این ترک همونجوری که از وایب و حس و حالش مشخصه، یانگ تاگ در مورد اون روحیه آسیب پذیر خودش صحبت میکنه و اتفاقای بعدی که تو این یکی دو سال اخیر واسش افتاده. کلا میگه به خاطر فشار مشکلات شخصی و شهرت گریه کردم، نمیدونستم چیکار بکنم. این ترک هم ترک عمیقی بود، وایب و حس و حالش خیلی خوب بود، خودم دوست داشتم، به شما پیشنهاد میکنم گوش بدید. ترک نهم RIP بیگ اند مک با همکاری تی آی. این ترک به معنی اینه که بیگ و مک در آرامش بخوابید، خدا بیامرزتتون. تو این ترک کلا در مورد رفیقاشون و اعضای خانواده‌شون که از دست دادن صحبت میکنن. تی آی در مورد رپر دوئبی که رفیقش بود کشته شده صحبت میکنه. پلای جفتشون بدی نبود، ساین همیشگیشونه و به یاد اونا این ترکو خوندن. تی آی خودش یکی از قدیمی‌ها و اوجی‌های آتلانتاست که خیلی از رپرها از جمله خود یانگ تاگ و ترویس اسکاتو به این بازی معرفی کردن و باعث شناخته شدنشون شدن. این ترک هم ترک مفهومی خفنی بود. ترک دهم اینوست این تو یو با همکاری مرایا د ساینتیست، دوست دختر خود یانگ تاگ. ترک وایب ملو داره، قطعا عاشقانه است دیگه، راجع به خودش و دوست دخترش صحبت میکنه. اسم این ترک یعنی روی تو سرمایه گذاری میکنم عزیزم. در مورد جزئیات سکسشون هم صحبت میکنن. این ترک یه جورایی انگار صحبتاییه که کاپلا با هم دیگه میکنن قبل اینکه بخوام برن رو تخت. در تو سرویس. این ترک هم ترک خفنیه. تو این ترک راجع به عشق و تعهد و آینده نگری تو رابطه میگن. یانگ تاگ دوست دخترش راجع به سرمایه‌گذاری عاطفی و مادی روی طرف مقابلشون میگن. ماریا خودش یه خواننده آرنبی مشهوره که صداش هم خیلی خفنه. تو این ترک جفتشون میگن که بیا رابطمون رو جدی‌تر کنیم و حتی میتونه به ازدواجم ختم بشه. ترک خوبی بود. بریم سراغ ترک بعدی. ترک 11 I'm so dope. I'm so dope یعنی من خیلی خفنم. بیت این ترک باحاله، فقط نمیدونم چرا میگه چاقو میگیرم طرف دخترا. تو مثلا گنگی اسکول چاقو میگیری طرف دخترا، مثلا I'm so dope میشه. با دخترا باید مثل آدم رفتار کنی. آره everything about me dope. همه چی راجع به تو دوپه، مخصوصا لباس زنونه پوشیدنات. تن سرویس. تو این ترک میاد گندگوزی میکنه، میاد رجسخونی میکنه، میاد میگه به خاطر کارهایی که میکنم خیلی خفنم. تو ادامه میاد راجع به مهارت‌های شخصی خودش و سبک زندگی منحصر به فرد خودش و تأثیری که روی هیپ هاپ گذاشته صحبت میکنه. میگه من یه ستاره‌ام دیگه. ترک هم ترک بدی نبود. بیتش بیس‌های خیلی سنگین داره، مثل ریج میمونه. ترک 12 پارد مای بک با همکاری لیل بیبی. این ترک به معنی اینه که هر اتفاقی پشت سر افتاده بذاریم کنار و منو ببخش. این ترک دو تا منظور داره. اولیش اینه که تمام کسایی که پشت سرش صحبت کردن و فروختنشو ببخشه مثل گانا. دومیش از لیل بیبی و تمام کسایی که خود یانگ تاگ بهشون بدی کرده بود میخواد که اونو ببخشنش. کلا راجع به همین چیزا صحبت میکنه تو این ترک و میگه واسش مهم نیست کیا اومدن و کیا رفتن، به مسیرش ادامه میده و موفق تر میشه. یه چند وقتیه با لیل بیبی رابطش بد شده، حالا نمیدونم این ترکو چجوری پخش کرده، با رضایت لیل بیبی بوده یا نه نمیدونم. شاید لیل بیبی هم قرارداد داره، تا زمانی که قراردادش تموم بشه این ترکو پخش میکنه. باید ببینیم چجوری است. حیف خدایی، نباید کارهای خفنی که با موزیک میتونن بکنن و فدای چیزای کوچیک لحظه‌ای بکنن. ترک بیت خفنی داره، با فلوی هاردکور لیل بیبی شروع میشه. تو ادامه هم راجع به وفاداری و چالش‌های خیابونی که تو شهرشون آتلانتا دارن و رسیدن به موفقیت با وجود مشکلات صحبت میکنن. ترک هم ترک خوبی بود. بریم ترک بعدی. ترک 13 مامی با همکاری سکسی رد. مامی یه لقب و اصطلاحه برای زنی جذاب استفاده میشه. بیشتر تو فرهنگ اسپانیایی بوده. چه بیتی داره، حیف این بیت که با سکسی رد اومدی خوندی. Southside on a beat 808 Mafia. Mommy slime skip your class mommy come and fuck me mommy come and fuck me come and suck me mommy I like fucking mommy. کلا همه رو جنسیش کرد. I think I love you daddy. صداش از کاردی بی هم مردونه تره. آگلی اسپیچ با فیلمی که از اینستاگرامش پخش شده بود، فیلم سوپرش، انقدر سیاه بود آدم حالش به هم میخورد. فلوش بد نی ولی خب صداش انقدر زخیمه به ملودیک خوندن نمیخوره. یه پسرا حول هم برای اینکه بچشن رابطه با من چجوریه. بیا تو این ترک یانگ تاگ در مورد رابطه با زن مورد علاقهش میگه دوست دارم دختره تو رابطه چجوری باشه. در مورد رابطه جنسیشون صحبت میکنن بیشتر. خود سکسی رد هم کلا دختریه که بی پرده صحبت میکنه مثل کاردی بی، اونم
هم میگه منم دختر مورد علاقه نیگاهم. کلا ترک بدی نبود. این قسمت سکسی ردو بذاریم کنار، قسمت یانگ تاگ بدی نبود. ترک وایب خوبی داشت. ترک 14 هم وات اپ جیزس با همکاری وایفن لوچی. این ترک به معنی عیسی چه خبره. یه اتفاق عجیب افتاده تو این ترک. یانگ تاگ اومده با دشمن چند ساله خودش وایفن لوچی اوکی شده و اومده توی ترک. اینم به خاطر وساطت تونمان سوج بوده. دمش گرم. اینجور ترک ها دیگه ساین خود آتلانتاست. بیتای مخصوص خود آتلانتاست. این ترک هم ادامه ترک بلیمین جیزسه که میگه خدا چه خبر، الان حواست به من هست یا نه. یانگ تاگ در مورد وضعیت فعلیش صحبت میکنه و در مورد گناهاش طلب و آمرزش میکنه و از خدا راهنمایی میخواد. یه جورایی طعنه‌آمیزم میگه که یه زمانایی تو حواست به من نبوده، یه اتفاقای خیلی بدی واسم افتاده. این ترک هم عمیق بود دیگه. درسته چیزای چرت و پرت هم زیاد میگن داخلش، ولی خودم دوست نداشتم. نگاه ترک مال 10 سال پیشه، درست جمع نشده بود ترک. ترک 15 هم واک داون با همکاری تونمان سوج. تونمان واک داون به معنی قدم زدن یا جلو رفتنه. بابا لندن بیتو زده. بیتو وایب خفنی داره. گنگ شیت. اکثر بیتای این آلبوم رو لندن زده. ترک گنگ خار مادره. میگه دیگه خرپول شدم، تموم شد رفت. میگه انقدر پول دارم خود بانکم. باز دوباره گفت پس. تو هیپ هاپ واک داون به معنی آمادگی برای درگیری، مقابله با تهدیدها و انجام یه عملیات خاصه که بیشتر کارهای گنگستریه دیگه. اینجا کلا دشمناشون رو تهدید میکنن اینکه قلمرو خودشون رو باید حفظ کنن و در مقابل دشمناشون تسلیم نشن. ترکم ترک عالی بود. ترکای گنگو من خودم خیلی دوست دارم. ترک 16 هم پایپ داون با همکاری امام تراویس اسکات. اسلیت بچه گرم کنید که امام آمد. دستا رو با آسمون. پایپ داون به معنی ساکت شو، آروم باش. ای چه بیتی داره. این صدای ظریف و نازک خیلی خوشم میاد تو بیت. چه فلوی دارن، دهنت سرویس. امام آمد. این ترک هم امضای خود تراویس بود. جفتشون عالی خوندن. تو این ترک تراویس و یانگ تاگ از همه میخوان ساکت و آروم باشید. ما میخوایم از لحظات خصوصی و زندگی لوکسمون لذت ببریم. کلا اینو بیشتر به رسانه‌ها و دشمناشون میگن. یه جورایی تو این ترک داره با داداشاش آزادیشو جشن میگیره. ترک هم عالی بود، خودم دوست داشتم. بریم ترک بعدی. ترک 17 هم اسپایدر و جفری با همکاری کویوو. جفری که اسم خود یانگ تاگه، اسپایدر هم لقبشه. کلا اعضای میگوز میان آدم دلش میخواد ادلیب بگه. هم بیتش خفن بود هم فلوشون. آلبوم داره به آخرش نزدیک میشه، همه ترک‌ها خفن شد یه دفعه. این نشون میده ترک‌های آلبومو خوب برنامه‌ریزی کردن. تو این ترک یانگ تاگ در مورد دو تا شخصیت خودش صحبت میکنه. یه شخصیت با روحیه لطیف و آسیب پذیر و اون یکی شخصیتش که آدم خشن و گنگستره. اسپایدر اسم برند لباس یانگ تاگ هم هست. کلا یانگ تاگ تو این ترک داره با این چالش دست و پنجه نرم میکنه که آیا باید اون هنرمند معروف یا اسپایدر باشه یا باید به شخصیت اصلی خودش که جفریه برگرده. کویوو هم یکی از رپرهای آتلانتاست که حضورش تو این ترک باعث محکم‌تر شدن ترپ آتلانتا شده. کلا در مورد گنگستر بودن و زندگی لوکس خودشون و تاثیرشون روی هیپ هاپ هم صحبت میکنن. ترک 18 هم ریونج با همکاری لیل گاتیت و 1300 سینت. ای بابا ترک‌های آخر آلبوم گنگ شد. بلو عالی، چه ملودی داره. لیل گاتیت هم خیلی خوبه. این ترک هم گنگ خارمادره. ریونج به معنی انتقامه. تو این ترک هر سه رپر در مورد کسایی که بهشون خیانت کردن و پشت کردن صحبت میکنن و میگن الان نوبت انتقام و باید ازشون انتقام بگیریم. یه جوری وضعیت یانگ تاگ و گروهش بعد از زندان رو دارن توصیف میکنن. ما کلی سختی رو تحمل کردیم و رسیدیم به اینجا و از کسایی که بهمون خیانت کردن و واقعی نبودن انتقام میگیریم. در مورد بردن پروندهشون هم صحبت میکنن و میگن هم تو پرونده برنده شدیم هم در مقابل دشمنام. این ترک هم ترک عالی بود، ترک گنگی بود کلا. ترک 19 هم مانی و مانی با همکاری فیوچر. مانی و مانی یعنی پول رو پول، یعنی هر روز داره پولمون بیشتر میشه. این ترک هم چند ماه قبل از انتشار آلبوم پخش شد. موزیک ویدیو هم داره، پیشنهاد میکنم حتما اون رو ببینید. بابا این ترک هم دیگه خداست. ویزی و ایدوید مافیا با هم. بی تو نگاه تو همین ترک بود میگفت مامی و داد
نه. اینجا دوباره به گاناتی که انداخته یه داداش تو رتی. پارت دوم بیت سویچ میشه و فیوچر میاد رو بیت. ای فیوچر هم امام ترپ دیگه. انقدر ترک خوبه نمیخواد آدم پاز بزنه. فیوچر همیشه تو ترکاش از زندگی لوکس خودش و درآمد زیادش صحبت میکنه. با یانگ تاگ جفتشون راجع به همچین چیزایی صحبت میکنن. در مورد خیانت کسایی مثل گانا صحبت میکنن. ترک هم ترپ خالص آتلانتاست دیگه. در مورد داراییاشون صحبت میکنن، در مورد برندهای گرون قیمت و موفقیت مالی و بیزنس و توی موزیک خودشون صحبت میکنن. و یه جورایی هم رجزخونی میکنن، میگن توی رپ رقیب ندارن. توی ترپ مخصوصا. ترک هم ترک فوق العاده ای بود. ترک 20 Dreams Rarely Do Come True با همکاری ماریا د ساینتیست، دوست دختر یانگ تاگ. ترک به معنی اینه که رویاها به ندرت به حقیقت میپیوندن. این ترک احساسیه و عاشقونه، همزمان راجع به موفقیت هم صحبت میکنن. تو این ترک در مورد این صحبت میکنن که آدما به همه آرزوهاشون نمیرسن. با یه حالت ناامید کننده میگن دیگه. یانگ تاگ اینجا از خیانت به دوست دخترش هم پشیمونه و داره ازش عذرخواهی میکنه و داره التماس میکنه که برگردیم به رابطه و منو ببخش. و میگه هنوز خیلی کارا میتونیم با هم دیگه بکنیم که نکردیم. این ترک هم ترک خوبی بود. فقط یانگ تاگ انقدر لش میخونه آدم خوابش میبره. ترک 21 و ترک آخر این آلبوم میس مای داگز، یعنی دلم واسه رفیقام تنگ شده. این ترک هم 7 دقیقه است با موزیک ویدیو قبل آلبوم پخش شد. بیتش عالیه. کنم صدای خود یانگ تاگه. رمان بسته ترک نی. تو این ترک از چند نفر عذرخواهی میکنه. تو ورس اول از دوست دخترش ماریا د ساینتیست عذرخواهی میکنه و میگه منو ببخش به خاطر اشتباهی که کردم و راجع به جزئیاتش صحبت میکنه. میگه بیا دوباره برگردیم، راجع به خاطراتشون صحبت میکنه. تو ورس دو هم راجع به دریک صحبت میکنه و از دریک تعریف میکنه. میگه تو داداشمی، کارهای خفنی واسه رپ کردی و میگه من هیچ وقت دیست نمیکنم، هیچ وقت ضد تو نمیشم. در مورد اون اتفاقاتی که تو زندان افتاده واسش صحبت میکنه تو این ترک. به دریک میگه دارم سعی میکنم رابطه تو با مترو فیوچر دوباره خوب کنم. میگه تو خیلی چیزا بهم یاد دادی و خیلی چیزای قشنگی میگه، حتما برید گوش بکنید. تو ورس 3 میاد راجع به لیل بیبی صحبت میکنه. میگه بعد از اتفاقاتی که افتاد لیل بیبی هنوز تلفن منو برنداشته، جواب تلفنمو نداده. بعد دلی باهاش صحبت میکنه. میگه داداش ما کلی روزا رو با هم گذروندیم، میگه باید با هم خوب باشیم، ولی نمیدونم هنوز رابطه‌شون چجوریه. در مورد رفیقاش که مردن هم صحبت میکنه و میگه دلتنگ اونا. حتی در مورد گانا هم صحبت میکنه. میگه دلتنگ گانا هم هستم. آلبوم به جز چند تا ترکش عالی بود و روندش هم خیلی خوب بود. ترک آخر آلبوم هم خیلی عالی بود. با ترک خوبی آلبومو تموم کرد. خودم راضی بودم. به آلبوم نمره 8 از 10 میدم. اون دوتا هم به خاطر یکی دو تا ترکش که خوب نبود کم میکنم. خب اینم از بررسی آلبوم یانگ تاگ. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. واسم تو کامنت ها بنویسید شما از کدوم ترک های این آلبوم خوشتون اومد. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.